بابا لنگ دراز انیمه معروف و دوست داشتنی دهه 70 است که سال 1990 در استودیوی انیمیشن نیپون در کشور ژاپن ساخته شد و تونست جایزه بهترین فیلم تلویزیونی رو از آژانس فعالیت‌های فرهنگی کودکان ژاپن دریافت کنه. این انیمه از رمان بابا لنگ دراز نوشته جین وبستر ساخته شده و هسته اصلی داستان کتاب که در فیلم هم رعایت شده زندگی یک دختر یتیم فقیر به نام جودیه که در نوانخونه زندگی میکنه. شاید جالب باشه که بدونید نام کوچیک جودی از روی سنگ قبر کنار نوانخونه و نام خانوادگی اون از اولین نام دفترچه تلفن برای اون انتخاب شده. شخصیت جودی طوریه که انگار سالیان سال اونو میشناسیم. چقدر یه جاهای دلمون میخواسته مثل اون از کنار ناراحتی‌ها بگذریم، بی‌پروا بخندیم و بدون کمترین عذاب کاری رو که دوست داریم انجام بدیم. جودی شخصیت وابسته به گذشته نیست. درسته که تلخی‌های زندگی گذشته‌اش خیلی وقتا آزارش میده، اما سعی میکنه هر لحظه با جزئیات و اتفاقهای جدید زندگیش خوش باشه. جودی توی نامه‌اش به بابا لنگ دراز می‌نویسه: بابا لنگ دراز عزیزم، من رمز واقعی خوشبختی رو کشف کردم و اون اینه که باید تو زمان حال زندگی کرد و اصلاً افسوس گذشته رو نخورد. مهم اینه که آدم بتونه با چیزای کوچیک خیلی خوش باشه. امیدوارم که از تماشای نقاشی لذت برده باشید.